دوستان عزیز سلام. این برگی رو که اینجا مشاهده میکنین برگ درخت انجیر معبد هست که بعد از فراوری و خشک کردن آماده نقاشی میشه. این برگ به دلیل خشک شدن یه مقدار ترده و کار باهاش خیلی با ظرافت باید انجام بشه. اگر یه خورده به ملاحظه‌ای کنین ممکنه این برگ آسیب ببینه و همونطوری که اینجا مشاهده میکنین قسمت‌هایی از برگ شکسته و تخریب شده به دلیل تردی زیاد و امکان نقاشی کردن رو نداره و کلاً بی استفاده میشه. رنگی رو که من استفاده میکنم رنگ روغن هستش، اما از رنگ‌های دیگه هم میشه استفاده کرد. منتها خیلی قلم باید به آرومی روی برگ کشیده بشه تا اون کار بدون نقص از آب در بیاد. Thank you for coming up to the end of this video. I hope you enjoy watching that. If you liked the video, please press like button and share it with your friends. Do not forget to subscribe the channel and leave me your comments. Thank you for being with us.